By the name of God, hello everyone and welcome to our online class. Let's start our today's lesson. Lesson 10 درس دهم Sports Equipment وسایل یا لوازم ورزشی یا وسایل ورزشی. Exercise 1 exercise اول vocabulary ذخیره لغات. Part A بخش A. Where does Claudia wear the sports equipment؟ میگه که امین کلودیا وسایل ورزشی را کجا می پوشد؟ Write the correct word next to each body part. لغت درست بنویسید پهلوی هر بخشی از بدن. Then listen and practice. پس گوش کنید و تمرین کنید. Number 1 head helmet سر. helmet یعنی چی؟ کلاه. eye goggles eye چشم goggles عینک یا عینک شنا. hand gloves دستکش ها. knee pads knee pad زانو بند. foot or feet ski boot کفشای اسکی. Part B بخش B. What sports equipment do these athletes wear؟ میگه چه وسایل ورزشی را این ورزشکارا می پوشن. Make guesses and complete the chart. حدسای بزنید و چارت تکمیل کنید. A skateboarder یک کسی که اسکیت یا اسکی میکنه یا اسکیت بوردر هسته. A skier یک کسی که اسکی میکنه. A cyclist کسی که دوچرخه میرانه. خب اینجا به نظر خودشون بسکت خودشون داره. هر وسایل ورزشی رو که اینا لازم داشتن پایین مینویسه. 3 تا ورزی and 3 for this one و 3 تا ورزی. Let's go to next page. خب در این بخش یک گرامری داریم. They plus verb statements. Do they plus verb questions. خب اینا همه مربوط زمان حال ساده میشه که من در ویدیوهای قبلی توضیح زیاد دادم. خب they جمع فعل بیانیه مثبت. بیانیه مثبت در زمان حال ساده. They were goggles عینکای شنا می پوشن. اگر منفی کنه they don't wear helmets. و اگرم که سوالیه کنه خیلی ساده دو رو به اول میاره. Do they فعل خود میاره و تبدیل در سوالیه میشه. Do they wear gloves آیا دستکش می پوشن؟ Yes they do or no they don't. اینا رو همه کامل با نوتش در ویدیوهای قبلی توضیح دادم. Exercise 2 exercise دوم language focus تمرکز زبان. Claudia's little brother Oscar helps get the sports equipment. میگه برادر کوچک کلاریا اسکار کمک میکنه برایش که وسایل ورزشی خود بگیره. Listen and practice. گوش کنید و تمرین کنید. Oscar, can you help me please? Oscar, میتونی کمک کنی لطفاً؟ I need the sports equipment for the swim team. من وسایل ورزشی را برای تیم ورزشی نیاز دارم. Sure, حتما. Here is the helmet. بیا اینجا هست کلاهش. Swimmers don't wear helmets. کسایی که شنا میکنه کلاه نمی پوشه. Do they wear gloves؟ آیا آنها کلاه دستکش می پوشن؟ No they don't. نخیر. They wear goggles. آنها عینک شنا می پوشن. Do swimmers wear knee pads؟ آیا کسایی که شنا میکنن زانوبند میبندن؟ No they don't. نخیر. They don't wear knee pads. آنها زانوبند نمیبندن. Sorry ببخشید. I don't know a lot about sports. من درباره ورزش زیاد نمیفهمم. No kidding. شوخی میکنی؟ یا شوخی نکن. Part B بخش B. How much do you know about sports? شما چقدر درباره ورزش میفهمین؟ Answer the questions. به سوال جواب بدین. Listen and check. گوش کنید و بررسی کنید. Then practice. سپس تمرین کنید. خب این بخش اول به listening یا ترکش گوش میدین. جای خالی را پر میکنید. بعد از روی ویدیو ما چک میکنید. یا خود شما کار میکنید. بعد از روی ترکش یا از روی ویدیو ما چک میکنید. Do skiers wear sneakers؟ خب این کار کده هستن. آیا کسایی که اسکی میکنن کفشای کتونی میپوشن؟ No they don't. They wear ski boots. آنها کفشای اسکی میپوشن. Do soccer players have
uniforms do soccer players have uniform آیا بازیکنان فوتبال یونیفرم دارن یا لباس یک رنگ دارن yes they do بله do baseball players play on a court do baseball players play on a court آیا بازیکنان بیسبال در یک میدان بازی میکنن no they don't no they don't they play on a baseball field در یک میدان بیسبال بازی میکنن do cyclists wear hats do cyclists wear hats آیا دوچرخه سوارا کلاه میپوشن خب این hats منظورش از کلاه های دیگه هستن no they don't no they don't they wear helmets اونا کلاه های ایمنی میپوشن they wear helmets do skateboarders use knee pads do skateboarders use knee pads آیا کسایی که اسکی میکنن از زانوبند استفاده میکنن yes they do do basketball players play on a field do basketball players play on a field آیا بازیکنان بسکتبال در یک فیلد یا میدان بازی میکنن no they don't they play on a basketball court they play on a basketball court exercise 3 exercise 7 Claudia plays a game Claudia یک گیم بازی میکنه with Oscar همراه اسکار what athletes do they talk about درباره چه ورزشکارا اینا گپ میزنن listen and number the pictures گوش کنید و شماره بزنید تصاویر را the first one خب اولیشه ای هسته شماره اول ای هسته این رو خوشم کار میکنید بچه کن از ویدیو رو پلی میکنید اولیش ای هسته دومیش ایه سومیش ایه و چهارمی هم ای هسته خب برای امروز همین بحث هسته از درس امروز ما فقط بخش بعدی که lessons 9 and 10 درس 9 و 10 مینی ریویو هسته من این ریویو ها مثل که در ویدیوهای قبلی گفتم مربوط خودشون میشه اینا رو کار میکنید هر دو بخشه از کتاب خود عکس میگیرید و برای من بفرستید در ویدیو قبلی هم لسین کار میکنم ولی در این بخش چون ویدیوها خیلی طولانی میشه کار نمیکنم هر دو بخش مینی ریویو رو کار میکنید از کتاب خود عکس میگیرید و برای من میفرستید لسین انگارم که خودشون داره Okay, goodbye, have a good time.